تکمیل قرآن کرد تمام بلبل فرقان بود مرام داشت آرزو مدام هی بکام حافظ محمد جان حامد حافظ زاهد جان حامد عمر سعید این عابد بر سر دستار هی حافظ چون گل نوخیز این عزیز محمد حامد این گل تمیز تکمیل قرآن کرد تمام بلبل فرقان بود مرام داشت آرزو مدام هی بکام حافظ محمد جان حامد حافظ زاهد جان حامد عمر سعید این عابد فارغ و تحصیل هی گل نرگس از مدرسه حضرت ادریس حافظ خوشخوان این انیس تکمیل قرآن کرد تمام بلبل فرقان بود مرام داشت آرزو مدام هی بکام حافظ محمد جان حامد حافظ زاهد جان حامد